سلام بیننده های عزیز، خیلی خوش آمدین بر کانال من. امروز خیلی هیجان دارم چون این اولین ویدیویی هست که بعد از سالها شما صدای من را میشنوید و امین خاطر این ویدیو برایم بسیار عزیز و خاص است. یک دستور خیلی خاص برای این مناسبت برایتان آماده کردم. یک غذای جالب و خوشمزه، یکی از مشهورترین غذای افغانستان، قابلی پلو، اما با یک تغییر ویژه که شاید برایتان کمی خنده‌دار به نظر برسد. قابلی پلو با پاستا. خودم هم اول باورم نمیشد، اما وقتی امتحانش کردم مزهش خودش همه چیز را میگفت. اولتر از همه به 2 لیتر آب جوش ضرورت داریم. در داخل آب 1 قاشق غذاخوری نمک اضافه میکنیم. بعد 500 گرم پاستا یا مکرونی را به آب اضافه می نماییم و میگذاریم که خوب پخته شود. این پاستا را به خاطر انتخاب کردیم که به این دستور واقعا مناسب است. اگر شما در خانه به دسترس ندارید، پاستا به شکل دیگر استفاده کنید. هیچ فرقی ندارد. در جریان پختن چند بار به آب میزنیم که نچسبد. پاستا یا مکرونی فعلا پخته شده آبکش میکنیم. با 4 عدد زردک متوسط ضرورت داریم. برای این کار از این وسیله استفاده میکنم که این طور به نظر میآید. میخواهم به شما نشان بدم که چطور میتوانید زردک را به راحتی و به صورت یک نواخت خلال کنید. با 2 عدد پیاز متوسط ضرورت داریم. این پیازها را باید به شکل باریک خلال کنیم، دقیقاً مثل این. یک تخم پزی را روی منقل میگذاریم و حرارت را در بلندترین درجه روشن میکنیم. تقریباً 100 میلی لیتر روغن کنجد را داخل تابه میریزیم و میگذاریم که خوب داغ شود. بسیار مهم است که روغن کاملا داغ شود قبل از اینکه زردک را اضافه کنیم. اگر زردک را در روغن سرد اضافه کنیم، تمام روغن را به خود جذب میکند. اما وقتی که روغن خوب داغ باشد، زردک به شکل زیبایی سرخ می شود. 2 تا 3 دقیقه سرخ می کنیم. فقط کم نرم شوند، اما نه آنقدر که خیلی نرم شوند. وقت آن است که مواد بعدی را اضافه کنیم. 1 پیاله کشمش که قبلا آنها را شسته و کمی خشک کردم. این کار را پیش از اضافه کردن به زردک انجام دادم تا بیشتر سرخ شوند. کشمش را برای 1 تا 2 دقیقه در روغن سرخ می کنیم.
زمان میفهمید که کشمش ها آماده هستند که پوفتی شوند. بعد از آماده شدن زردک و کشمش را از روغن بیرون آورده کنار میگذاریم. با همان تابه و روغنی که از سرخ کردن زردک و کشمش باقی مانده است ادامه می دهیم. پیازهایی را که چند دقیقه پیش آماده کردیم به تابه اضافه می کنیم و میگذاریم برای 2 تا 3 دقیقه سرخ شوند. وقتی که پیازها کمی شفاف و نرم شدند می توانیم مواد بعدی را اضافه کنیم. این مواد بعدی 300 گرم گوشت قیمه است. از گوشت قیمه بی چربی استفاده میکنیم. گوشت را بالای پیاز اضافه کرده و میگذاریم برای 5 تا 7 دقیقه خوب پخته شود. دو دندان سیر ریز شده را به آن اضافه میکنیم. از این ادویجات استفاده میکنیم: نمک، پودر تخم گشنیز، مرچ سیاه و مساله پلو که همش نیم قاشق چایخوری می باشد و مساله پلو شامل ادویجات زیره سیاه، عین سبز و ایل سیاه است. اگر علاقمند هستید که طرز تهیه‌اش را بدانید، دستور آن را قبلا در کانالم گذاشتم. زمانی که گوشت خوب پخته شد، منقل را خاموش میکنیم و یک دیگ بزرگتر میگیریم چون نکنون میخوایم همه مواد را با هم مخلوط کنیم. اولین لایه گوشت است که تازه آماده کردیم. بعد پاستا را که قبلا پخته کردیم میگذاریم و نصف آن را روی گوشت میریزیم. مخلوط زردک و کشمش را میگذاریم و نصف آن را روی پاستا میریزیم. دوباره یک لایه از پاستا میریزیم و بعد باقی مانده زردک و کشمش را روی پاستا میگذاریم. در آخر باید 100 میلی لیتر آب داغ اضافه کنیم چون می خواهیم بخار کرده و خوب دم بگیرد، دقیقاً مثل قابلی پلو. حالا سرپوش دیگ را با یک دستمال آشپزخانه می پوشانیم. من دوست دارم که با یک کش الاستیکی محکم کنم. حالا سرپوش دیگ را روی آن میگذاریم. حرارت را به بالاترین درجه میبریم. با این کار داخل دیگ بخار کافی جمع می شود. 2 تا 3 دقیقه به همین حرارت میگذاریم. وقتی اطراف دیگ بخار برآمد، حرارت را کم میسازیم. 10 دقیقه دم میدهیم. وقت آن رسیده که نتایج را بررسی کنیم. من هم مثل شما خیلی هیجان زده هستم. ای کاش اینجا بودید و می توانستید بوی آن را استشمام کنید. بوی بسیار خوشمزه دارد. حالا مقداری از زردک و کشمش را جدا می کنیم تا برای تزیین بدن استفاده کنیم.
حالا همه چیز را خوب مخلوط میکنیم. گوشت را زیر پاستا بالا می آوریم. با پاستا خوب ترکیب میکنیم. وقت آن رسیده که غذا را در قوری بکشیم. نوش جان، جایتان سبز دوستان میربان. از همه شما دوستان گرانقدر برای تمام حمایتی که در این سالها به من کردید قلباً ممنون و سپاسگزارم. هر نظر محبت آمیز و حمایت‌های عمومی شما خیلی برای من ارزشمند می باشد و این هم قابل پلو با پاستا که من آماده کردم. همه چیز به خوبی با هم مخلوط شده و بسیار خوشخط و تن شده. این غذا هم خوشمزه است و هم بسیار ساده و راحت. امیدوارم که شما هم از این دستور لذت ببرید. نگاه کنید چطور تمام لایه ها به زیبایی با هم ترکیب شده هستند. به نظر من این نوع از قابلی پلو با پاستا یک تغییر جالب است، اما طعم واقعی قابلی را دارد. امیدوارم که شما هم این غذا را امتحان کنید و به یاد داشته باشید که همیشه در آشپزی می توانیم خلاق باشیم. منتظر دیدن نظرات شما هستم. لطفاً کامنت بگذارید و به من بگویید که چطور شده. خدا حافظ به این ویدیو. واقعاً تجربه خیلی هیجان انگیز بود که در این ویدیو صحبت کردم. اگر دوست داشتید دوباره از این نوع ویدیوها ببینید حتما پیام بگذارید. از همه شما دوستان گرانقدر برای تمام حمایتی که در این سالها به من کردید قلباً ممنون و سپاسگزارم. هر نظر محبت آمیز و حمایت‌های عمومی شما خیلی برای من ارزشمند می باشد. لطفاً فراموش نکنید که سابسکرایب کنید و زنگوله را فشار دهید تا هیچ ویدیوی جدید را از دست ندهید. همچنین از شما خواهش میکنم که نظرات خودتان را در کامنت ها بنویسید و بعد از این که این غذا را امتحان کردید بیایید و با ما به اشتراک بگذارید که چطور شد، چطور مزه داد. همیشه برای شنیدن نظرات شما مشتاقم. امیدوارم در ویدیوی بعدی دوباره در خدمت شما خوبان باشم با یک دستور جالب و عالی. ممنون که همراه من بودید و تا ویدیوی بعدی خدا حافظ. فراموش نکنید که زنگوله را روشن کنید تا هیچ ویدیویی را از دست ندهید. با میر آشپزخانه خودتان.